برخوردی که عادل کرده رو از دید خودم هم نقد کنم. ولی خب اول کل جریان رو مطرح کنم و اصلا مهمم نیستش که، چون بالاخره نوشین میخواد بره دیگه، نوشین میره پیش بله، عادل. خوبی ماجرا به این شد که نوشین میخواد بره و حالا من خودم هم تشویقش کردم که این مسئله رو داشته باشه. موضوعی که عادل مطرح کرد در واقع بر سر این بود که منم میخوام هزینه رو بگیرم برای زندگی درمانی، یا اینکه کسی میخواد منو ببینه. خب گفتیم خب باشه، این حق توه، میتونی تو هم این موضوع رو داشته باشی، ولی از قبل از اینی که طرف رو دعوت بکنی باید اینو در مورد مبلغش و چگونگیش و همه اینا بخوای صحبت بکنی. که نوشین گفت من خیلی حس بدی گرفتم از این کامنتش. حالا بماند که بعدن حالا عادل به نوشین گفته بود نه، برای 2 ساعت از تو هزینه نمیگیرم، ولی کلا نوشین اونجا دیگه حسش منفی شده بود و اول گفت نمیرم، که خوشبختانه بعد نظرش عوض شد. میخواین من کامرام ببندم؟ زیبا نظرش رو بده، بعدن باقی صحبت خب رو من بگیم. حالا توصیم اینه، چون معمولا نوشین یه سری هدایایی رو با خودش میبره یا یک کارهایی انجام میده، من توصیم اینه که نوشین برای اون 2 ساعت مطلقا چیزی نبره، نظر من اینه. و خب این که براش هیچی رو نمیگیره، اگر یه دقیقه خاص بعد از این که بعد از 2 ساعت بمونه اونجا، اون موقع خب میتونن تصمیم بگیرن. البته خود عادل هم چی میگن، نوشین هم این قدرت باید داشته باشه، چون خیلی کسا از این که وای دستکالی من دارم میرم، وای دارم میرم پیش کسی که خب وضعیت مالیش مثلا اینجوری از بهزیستی هست، وای من فلانم ماشینم اینه، وای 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 های مختلف داره. ولی خب من این توصیه رو میکنم، حالا میتونه گوش بده میتونه گوش نده. حالا اگه عادل هست بیاد بالا و بگه که در رابطه با این مسائل، گفتی آخه عادلم اومد درسته؟ بله، الان دارم دنبال زیبا جان آیدیش من الان میگردم. لیست نگاه کردم، من لیست نگاه کردم، نوشینم تو وایس چت هست. نوشین هستش ولی خب گفته که نمیخوام شرکت کنم، نکن اشکال نه. آره من دارم توصیه دنبال. آها میکردم آره، من تو رو باز میکنم اگه بهترم هست که بیاد بالا، تصویر بدی. آره من حالا میرم بالا، ولی تو باش سهر، تو باش باش بالا، تو من کارهای خودم رو انجام میدم، هر وقت لازم ندارم گوش میدم. صدام داری؟ آره سلام. آره صدا صدا تو تو داره، ده. ویدیو میدی؟ ویدیو باشه. خب مسئله که دیش مطرح شد و کنشی ما صحبت کردیم راجعه به بعد اینکه من با صحبت کردم و گفت که آره میتونی اوکیه. اومدی؟ آره بله الان اومد. یه صدا کوچولو هم پایین. بلندتر صحبت آره کن. آره گوشی مشکل داره، همسری خیلی داره باشه. صحبت کن. سلام سلام خوبه؟ شد. آره خوب شد. خوب شد. آره بعد از اینکه موضوعاتی که من بازی مطرح کردم گفت داره میتونی مطرح کنی، نشین اومد به من پیام داد که گفت که برای زندگی درمانی تو الان چیزی که من خود اول بشم از خودشی و گفت نه نظرت بگو بدونم میخوای بگیری از من یا نه. گفتم حالا به صحبت بازی باشتم قاطعانه میگم آن میگیرم و خب بعد از اون گفت پس من کنسل میکنم، چون من نظرم اینه که ما از دو موضوع مساوی داریم هم که بخورد میکنیم،
ممکنه برای چالش هایی بود، برای من چالش به وجود ده. اما که من بعدی شدم چالش من بود چی هست؟ چون من مشکلی نشتم باش و ندارم، فکر نکنم چالش تنها من پیش بید اون داره چی میگن با مواجه یا میخواد حالا اون ترسی که داره یا اون که داره چقدر بکنه. و حالا من بهش بکنم باشه، پس اگه 2 ساعت هستش من هزینه نمیگیرم که. و گفت که تصمیم تو دو تا کردی، گفتم حرف من دو تا نشد. من در این در تصمیم گرفتم که از تو چیزی نگیرم. و بعد از این اومد اینا مطرح کرد، چون پولم تو میخواستی از من پول دریافت کنی یا هزینه دریافت کنی، این اثبات بالاخره به نفع خودش باشه که آره تو من پولم این کار کردی. که بعد بحثمون تموم شد، گفت که من دیدار نمی کنم با تو. بعد دیگه تموم شد، پیام رو برای زیبا فرستاده بود که حالا پیشنهاد لوکت داده شد که خودش هم فرزونه. من توی این رابطه یه صحبتی میخوام بکنم با اون که خب خیلی اولا این که از این موضع قدرت که تو میخوای برخورد کنی خب خیلی خوبه و این کارم که میخوای انجام بدی بازم خیلی خوبه. حالا این که خود طرحی تو ذهنت بود یا این که فقط به خاطر این که من گفتم که خب تو خودت برگشتی گفتی حالا من برای سحرم یه حالت درمانگر شدم دیگه، طرحی تو این رابطه داری؟ اول این سوال رو جواب بده، بعد یه صحبتی هم در رابطه با زندگی درمانی که با مرسی مامان برو. خب نوشین مایکت بازه. خب در این رابطه میتونی بگی که طرحی داری؟ بعد از این که این سوال رو جواب دادی من میخوام سوالاتی در مورد زندگی درمانی که با سحر داشتی بپرسم، چند تا سوال. حالا من ذاتش اصلا این که به عنوان درمانگر باشم و فلان و هزینه بگیم و اینا دیدم نبود، به خاطر حرفای سحر مطرح کرد که حالا عادل میخواست حالا تموم بگی و به من انگار حسم این بود به من پول به فلان و اینا. منم از این موضوع وارد شدم که بگم اگر واقعا اگر همینطوره منم میتونم حرف دارم که بدم آره که منم میتونم از زندگی درمانی بگیرم و فلان و بعد هر کسیم خواست من دیداری داشته باشه این درخواست رو بهش میکنم. چون اگر از حال خب پس طرح خاصی تو ذهنت نیستش، ولی این مسئله باعث شد که به این فکر بیفتی. به نظر منم خیلی خوبه حتی این مسئله رو بذار یه لحظه تموم بشه الان بعد صحبت میکنه. خب آقا اینترنت من هی قطع و وصل میشه وی پی ان الان یه تو باشه الان تو بگو ببین زیبا من بهت گفتم یه تک بهت دادم گفتم نمیخوام توی این لایو چت شرکت کنم، ولی الان حالا هوا عوض شد دلم خواست که چند تا نکته رو بگم و برم، اصلا نمیخوام زیاد کشش بدم. ببین اولین چیزی که باعث شد من از عادل حس بدی بگیرم، چون قبلش حس بدی نداشتم به غیر از اون مشکل جسمی که داره، هیچ از شخصیت خودش حس بدی نداشتم ازش. کانال شما بهش گفتی که تو میتونی به بعد برای زندگی درمانی ها مبالغ رو در نظر بگیری برای بچه ها. بعد باعث شد که حتی مثال زدی که حتی الان از چین هم میتونی بری این درخواست رو بکنی. بعد من به ذهنم اون لحظه رسید که خب من که قصدم از این رفتن و دیدن و زندگی درمانی نیست اولا. بعد من میخوام 2-3 ساعت برم، 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت برم بشینم و صحبت یعنی مواجه بشم با این مشکلی که دارم،
که قطعا ازش پرسیدم، گفتم که آیا عادل تو برای این چند ساعتی که من بیام اونجا حتی این... گفتم شاید به خوردن گریبان آب هم نه، تو میخوای هزینه از من دریافت کنی. بعد یه جوابی به من داد که این جواب به نظر من خیلی جواب هوشمندانه و سیاستمدارانه ایه، که برگشت گفت خودت چی فکر میکنی. وقتی که به من گفت خودت چی فکر میکنی، یعنی اینکه نه من میگم نه که مثلا چیز بشه، نه میگم که آره که بعدن حالا یه داستانایی پیش بیاد. این جملهش خیلی رو من تاثیر بدی گذاشت، که من بعدش بهش گفتم پس من جوابم منفیه، چون من اصلا نمیخوام با تو زندگی درمانی بکنم. این دو، این که زیبا حالا نمیدونم، اینو من دارم از شخص خودت میپرسم، میخوام بگم که یعنی حرف منو بگی درست یا نه. اگر من حالا یه لولی یه درصدی بیشتر میخوام برم که عادل رو ببینم و اون فوبیای خودم نسبت به این قضیه از بین بره، همونطور هم عادل داره با یه توی یه اجتماع بزرگتر و یه اجتماع بزرگتر یا جامعه و مردم و اینا میشن، و یه اجتماع کوچیکترش هم همین چند نفری هستیم که همو میشناسیم و حالا یه تو گروه بودیم و نیستیم و بخش به هر صورت میشناسیم. عادل هم به نظر من داره یه جورای زندگی درمانی براش انجام میشه، چون داره با این قشر بزرگی که با این قضیه مشکل دارم، به قول سحر که میگفتش که بقیه هم به حرف در بیان و اینو بگن، اینم عادلم داره با این قش مواجه میشه. من یه اعتماد ببین خیلی خوبه که عادل اعتماد به نفس داره و من خیلی تحسینش میکنم بابت این قضیه، ولی از یه جایی به بعد این اعتماد به نفس تبدیل میشه که آره مثلا من همون حرف خودت که نگاه از سطح بالا، من از میگم خیلی عادل به خاطر مشکلی که داره، مشکل نه مسئله، بیماری، هرچی اسمش میخواییم بذاریم، احساس میکنم خیلی داره از موضع بالا برخورد میکنه. صدای من دارین؟ آره صدات میاد میشه. آره بعد من یه ذرم از این موضوع چیز شدم، گفتم خب این یه چیز دو طرفه است، یعنی اینطور نیستش که عادل یه آدمی باشه که از نظر روح و روان و سلامت و همه چیز خیلی اوکی باشه و بازتابه اجتماعی رو تو خودش نبینه، ولی فقط نوشینه که حالا جرأت کرده و این حرف رو زده. برای من سخت بود گفتنش. خب گفتم که مثلا، بعد اومد گفتش که آره من از تو پول میگیرم، مبلغ میگیرم. گفتم پس نظر من منفیه. بعد نمیدونم حالا در خودش چه فکری کرد، شاید فکر اینو کرد، من نظر خودم ها اصلا شاید صحت نداشته باشه، گفتش که شاید خودش فکر کرد که نکنه زیبا حالا خواد بهش یه تشری بزنه بگه تو چرا این کارو کردی و این کار نکردی. بعد اومد گفتش که نه من در مورد سحر اینو گفتم، ولی در مورد تو نه، من هیچ از تو دریافت نمی کنم بابت مسائل مالی. نم که در بهش گفتم که خب پس عادل تو در عرض دو سه دقیقه که این مکالمه صورت گرفت تو دوبار حرفتو عوض کردی، اول با قاطعیت گفتی میگیرم ازت، بعد دو دقیقه که گذشت گفتی که نه من از تو نمیگیرم. سوال تو بپرس، سوالت از من بپرس، بعد من در این رابطه برخورد نظر خودم بگم که این کاری که به هر حال چون داره این نوع جدیده دیگه، این ایده برای خود و عادل جدیده این مسئله. حالا ممکنه یه ذره این برون بر بشه در وهله اول مثلا با کسی که روبرو میشه بعد بگه میگیرم نمیگیرم، چون این مسئله تازه به ایده اومده تو ذهنش. به نظر من این طرح رو ما بایستی به صورت یه طرح خامی که هست به شکل درستی بدیم. خب حالا طبیعیه این مسئله که بالا پایین رفتن های مثلا عادل، در کل من این جریان رو بسیار مثبت میبینم، ضمن این که یه سری چند سوالایی هم حالا از خود عادل میخوام بپرسم که اونم برای ما تو مشخص بشه. اولا من سوال مشخصه در یک جمله از من چیه بگو نوشین؟ تو گفتی از تو زیبا سوال دارم.
صدای من میاد؟ متوجه شدی؟ سوال من، سوال به طور مشخص چیه سوالت از من؟ بکنم وی پی انش خط شد. خب شیبا این حالا من که مطرح کردم میشین اینا به این حالا که تو من پول دارم تو از من خواستی، حالا من گفتم که از این بعد بعد پیشنهاد من و حتی بهش گفتم من نمیدونم واسه جا ببینم که کی پول داره کی پول دار نیست، هر کی بهش باشه خودش داشته باشم من ده. خب این که مثلا ممکنه یکی پولدار باشه، خب عادل یه دقیقه چیزی، منم خودم وقتی که مشاوره میخوام بدم همیشه میپرسم وضعیت مالیتون چیه چه جوریه، اگر طرف گفت نه وضع مالی من خوبه، بگم خب همون قیمتی که تعیین کردم بده، اگر وضع مالیش خوب نبود متوسط باشه نسبت، بالاخره اون شرایط مالی اون فردم تو تصمیم گیری ما تاثیر داره. این که تو در رابطه با این که نوشینی که الان میخواد بیاد پیش تو مثلا بگی که نوشین من یه قیمت رو برات میذارم چون وضع مالیتم خوبه، به نظر من این میتونه حتی تو ذهن تو بیاد و هیچ اشکالی نداره. اما بذاریم اول خود نوشین اگر سوالش هست، بعد من میخوام یک نکات رو بهت بگم. و نوشین تو صحبت می وی پی انت درست شدی، حالا چی میتونی صحبت کن، سوالتو مشخص بکنی بگی میتونی یا اینکه نمیتونی صحبت کن؟ خب حالا ما میریم جل و چون اون وصل نمیشه، حالا مهم نیستش. به نظر من اولا اینکه جرأت کردی مسئله رو مطرح کردی خب خیلی خوبه، روش طرح رو طرح کار کن و بعد بگو که خب بچه‌ها کسایی که هستن، و بعد اینکه مثلا ممکنه طرف بگه من الان یه سوال میکنم، الان مثلا تو یه قیمتی تو ذهنت بذار، اولین قیمتی که میخوای بذاری مثلا کسی یک ساعت بخواد پیش تو بیاد، قیمتی که تو ذهنت هست چیه؟ قیمتی که الان دونه من الان در حضور من برای یک ساعت مثلا برای دو ساعت 200 تومن، برای یک ساعت به نظر من 200 تومن خوبه، برای دو ساعت نه، یک ساعت 200 تومن. خب شروعه. خب تو این یک ساعت چه کارهایی تو میکنی؟ چه خدماتی میدی؟ خب ببینه خدماتی که من میرم یک تجربه کوچیکی باشه، ولی خب بس اون طرف و اون شرطی داره که خود طرف با هم برخورد. خب من الان خودم رو در اون جایگاه اون فرد میذارم و ما الان میریم این طرح رو میبریم جلو که نوشینم یه تصویر ذهنی داشته باشه به این مسئله روش بتونه فکر کنه. نوشین این مسئله به نظر من تصمیمی که گرفتی خیلی خوبه که بری، و عادلم اگر گفتید برای دو ساعت من ازت پول نمیگیرم، یه آرایشگرم اگر بخواد همین الان آرایشگاه خودش رو باز بکنه، وهله اول میگه من مدل رایگان میگیرم، بیان اینجا من موهاشونو میزنم رایگان، حتی بهشون کافه میده، چای میده، پذیرایی میکنه، فلان میکنه. به خاطر چیه؟ برای اینکه براشون پروپاگاندا یا وربونگ یا تبلیغات، حالا انگلیسیش هم بگن که من یه مقدار یاد بگیرم، سمیرا بگی انگلیسیشو، که بالاخره تبلیغاته. خب این مسئله برای ما، برای همین ما بهله اول باید بگیم که بچه‌ها کسانی که داوطلب هستن من میتونم براشون حتی رایگان انجام بدم. خب تا اینکه این مسئله جا بیفته، کاری که من هم در خیلی از موارد برای افراد انجام میدادم، الان در رابطه با مشاوره دادن برای سحر و مشاوره دادن سمیرا و مشاوره دادن وحید، برای جلسات اول من همیشه میگم که اونا رایگانن. کسی که میاد پیش من میگم اگر شما میخوای که براتون رایگان باشه با اینا صحبت بکن، ولی الان مستقیم بخوای با من صحبت کنی باید هزینه رو بدی. بچه‌ها مشاوره هایی که داده الان مثلا خانمی کی بود که الان آشنا شده بود که آها سعیده اصلا مشاور در طریق از طریق همین مشاوره ها با وحید آشنا شد، چون من اول گفتم اگه میخوای رایگان باشه برو با وحید. خب حالا عادل بیا بالا، اگر میتونی بیا بالا که بهتره من تصویرتم ببینم. برای همین
وهله اول اگر تو این کارو بکنی، مثل کسانی که آرایشگاه و فلان و اصلا همه این چیزا رو دارن، دندان پزشکی مثلا، دندان پزشکی که کسانی که تو دندان پزشکی هستن، وهله اول میان میگن تو دانشگاه برای تمام مراحل اول چی میگن؟ رایگانه. یا پول خیلی خیلی کمه میگن مثلا، حتی یا برای پوست فلان بهمان تا به طرف میگن که ما پول بلیتتون هم میدیم که شما بیاید اینجا، که این برای ما تبلیغات بشه. تبلیغات، بهترین تبلیغات، تبلیغات عملی هست. خب حالا من خودم رو تو اون جایگاه میبرم و به عنوان یه فرد، من الان اومدم به عنوان یه کلینت، یه کسی کلینت مراجعه کننده پیش عادل. خب به هر حال وهله اول بایستی تو این زمینه، خب یه پذیرایی، یه کسی که با کلاس بخواد برخورد کنه، وهله اول باید پذیرایی و اینجور چیزا رو هم داشته باشه. مثلا شما میری توی مطبی، اگه ببینی که مثلا آبی نداره اونجا، هواش خوب نیست، نمیدونم فرض کن که دو تا شکلاتی، دو تا چیزی، اینا یه ذره به اتمسفر اونجا رو هم درست کردن تاثیر میذاره. خب این یه مسئله. دوم این که الان مثلا یک ساعت، ما یک ساعت با هم هستیم، من شما میتونین طرفو بدی، شما هر سوالی در رابطه با من، بیماری من، مسائل من دارید، من در خدمت شما هستم. درسته. خب این مثلا طبعا... اگر خودشم حالا سوالی بزنیم میتونم کنم از اون پیش زمینه که حالا این بیماری این هست و انجیری شروع می تو فرن هست و شکلاتش انجیری هست. آفرین. اینو یکی از خدماته. طرف ممکنه یکی بیاد بگه من میخوام اصلا زخمای تو رو ببینم قبل از اینکه تو حتی حموم رفته باشی، حاضر این کار بکنی؟ ممکنه طرف بگه من میخوام این بیماری رو اون موقع، وقتی یه دانشجوی پزشکی میره توی یک همچین جایی، ماها باید این مسئله رو باش رو به رو بشیم. الان مثلا برای دفعه دوم مثلا ممکنه تو برای سحر که میخواست بیاد رفتی دوش گرفتی فلان کردی که اونو بود ببینه که شما درمشه قدر میبینم، یا مثلا تو نرگس که اون روز کنه ما بود امروز تعویض آسمان داری؟ گفتم نه، چون من انجام دادم فردا تعویض آسمان هم هستش. گفت دوستم که مشاهده داشته باشم ببینم مثلا تعویض آسمان. خب شنوشین حرفی داری میتونی وصل شدی بزنی بگی، خیلی خوبه. ما اینجوری میریم جلو، یه بیزینس پلان میشه دیگه، درمانگر کرده هم، همه ما ها برای همدیگه میتونیم درمانگر باشه. نوشین صحبتی داری؟ زیبا صحبت کنم الان؟ آره هر وقت تو، چون وی پی ان چیز هست نمیدونم، ببین من چیزی توی ذهن خودم الان سوال شده، نمیتونم هم 100% قبولش کنم حرف خودم رو، نمیتونم هم ردش کنم. الان میخوام از شخص خودتو بپرسم که ببینی به هم بگی که این حرف من درسته یا غلطه. وقتی که عادل مسئله من از موضع قدرت میخوام از رفتار بکنم با آدمایی که با من مشکل دارن، این حرف رو چند دقیقه پیش هم زدم، گفتم اگه من به نوعی با توجه به مشکلات خودم میخوام با عادل روبرو بشم، این چالش برای عادلم یه جورایی هست، چه میدونم بزرگ کوچیک، همین گروه خودتون یا گروه همه اینا که همدیگه رو میشناسیم، پس برای اون هم میتونه یه چالش باشه که با این موزه، با این موضوع روبرو بشه و بدونه که آره. ببین تو این مسئله رو عادی که ببین. نمیتونن در مورد این مسئلهشون صحبت بکنن، کم کم صحبت خب. بذار حرفم تموم شه. بعد اینکه موضع به نظر شما موضع قدرته که عادل بهش اشاره کرده، یا یه موضع برابریه که من میخوام 2 ساعت برم اونجا که هم فوایدش و چیزی که ما ازش یاد میگیریم و اینا هم به نفع من هستش هم به نفع عادل؟ من اینو میخوام جوابشو بدونم. ببین اصلا تو فکر کن از موضع بالا داره برخورد میکنه، تو فکر کن اصلا میگه که من فلان است،
تو اون موضوع اون ببین در عمل آیا برای تو فایده داره یا نه. الان ممکنه یه دکتر یه کسی باشه بازم من فلان میکنم، من بهمانم، من در یه موزه خیلی خیلی بالا، خب میگم خیلی خوب، نتیجه چیه؟ شما میخوای الان از من پولی بگیری؟ میگه آره من چون خیلی مزه و با این مسئله خود من به شما کمک میکنم. میگم خب دکوراسیون ذهن اونه، خب من میتونم تصمیم بگیرم. من در جایگاه تو باشم، برای همین برگشتم گفتم از این مسئله سریع استفاده کن. دو ساعت برای تو الان گفته که هست و تو اون دو ساعت حالا موزش بالا برابر پایین الان چه دقیقه میگه؟ من به دکورم چی؟ کاش که نوشین ضبط میکرد اینا رو رکورد میکرد با وایس. آره آره ببین نوشین یه کار کن، تو بیا برو از واتساپ ساین بزن یا از چیز رنگ بزن ما اینجا پخشش کنیم. زیبا من خوب... به دکوراسیون ذهن عادل کاری سم سهر تو باشه نوشین زنگ بزن از واتساپ یا جایی که داره میتونه یا هر چیزی که هست باید اینجا ما پخشش کنیم. این خوبه. ببین به هر حال زیبا میشنم صدا. آره میشنم. موزه بالا یا پایین حالا چه چیزی در عمل چه تفاوتی برای تو داره؟ در واقعیت هم چه تفاوتی برای تو داره؟ حالا بازش بالا باشه پایین باشه متوسط باشه هر چی باشه. خب بچه ها اینجوری با نوشین اینجوری ما اذیت میشیم. از واتساپ خوبه برات؟ نه دیگه فیلتر شکنش مشکل داشته باشه واتساپ هم همین میشه. خب بره نمیدونم از خط معمولی بهش اگر کسی میتونه زنگ بزنه اون زنگ بزنه به تو و صحبت بکنه تو زد تو پخش باش. و من یه سوالی دارم. بیا بالا بیا بالا آدم بیا بالا بچه ها ببینن. خب سوال یه سوالی که من ازش که چه خودش من دعوت میکنم این یه موضوع هست تو ذهنم که من رو دعوت میکنم چون میخواد خودش بیاد میتونست منم دعوت کنم هم اون دو ساعت و داشت باشه یه چند دو ساعتی هم ازش داشتم میخواست. خب یعنی من اینجوری فهمیدم که تو از نوشین چند تا سوال داری؟ آره. خب سوالاتت چیه؟ اون سوالاتت من این که خب چرا خودش دعوت کنه به خودش یا حالا حتما دوست داره که بیاد اینجا این طریق دارم بدونم که چرا میخواد بیاد اصلا تو رو ببینه این اولین سوال. آره میاد خب. چرا دوست داره بیاد چرا دعوت میکنه خودش اینجا ساخته من. آها چرا خونه خودش دعوت نمی کنه؟ آفرین آفرین تو رو دعوت کنه خونهش. خب دومی دومی خودش بس اینو انداخت که فکر میکنی من بودم دوستم بدونم کارش چی و درآمدش از کجاست. آها و بعدا این رو تصمیم منم بالاخره تاثیر میذاره چون خودش وارد این مسئله این سوالات پیش اومده. خب و... دو تا سوال سومی دیگه سومی هم که همون دیگه کارش درآمدش چقدر سشو سرگیه نه اینا تو ذهنم من بذار من تکرار کنم. سوال اول اینکه چرا میخواد بیاد پیش تو اصلا. آره. سوال دوم چرا به خونش دعوت نمی کنه. سوال سوم منبع درآمدش از کجاست؟ خب خوبه برسی امم این سوالا مشخص شد. اونم به هر حال تمام اینها رو میتونه بچه حمید گرامایر الان باز نکنید چون که تو این رابطه ممکنه اگر یه سری مسائل دیگر رو مطرح بکنه اگه در همین زمینه صحبتی داره میتونه اول برای من توی پی وی بنویسه من براش میخونم یا وایس بده ببینیم که چی به شما وایس بده به سمیرا به تو چون تو رو دوست داره
وایسش رو گوش بده، بعد اگر چه دیدیم که به همین موضوع میخوره ما وایسش رو باز میکنیم، اگر نه الان یه دفعه میده بحث ما رو منحرز میکنه. من بلاک کردم. آه تو نه، حالا آره این تو را احتمالا اینم تهدیدت کرده دیگه. خب خیلی خوب، حالا من داشتم در موضع تا موقعی که نوشین بیاد، از موضع کسی که بچه هایی که الان سوال دارن، ما بچه هایی که میشناسیم رو باز میکنیم چون میخواییم اینو ضبطش بکنیم بعد به یوتیوب بفرستیم، یک چیزه نمیخواییم وسطش از این موضوع خارج بشه. خب عادل، اگر کسی مثلا بگه که تو برهنه شو من کامل تو رو ببینم، میشی؟ من کامل که نه، ولی میتونم مو به بدنم رو نشیدم چون زخم هستن حالا خوش کمرم و یعنی در حد ساله برهنه کامل نمیشی، ولی در حد این که مثلا یه دفعه بگه خب حتی چورتت باشه در این حد هم برهنه میشی؟ چرا؟ میشی؟ خب خوبه، خب خوبه دیگه، طرف 200,000 تومان داده به هر حال زوایای مختلف این مسائل رو ببینه. خب این بعد همه اینها رو میتونید شما تا کی توی خونه هستی؟ گفتی خونه رو تحویل میخوای بدی یا میخوای باشی؟ تا 15 اردیبهشت، یعنی تقریبا 20 روز دیگه 19 روز دیگه باید تحویل بدی. تغییر بدی. بعد میخوای بری اردبیل؟ آره دیگه. یعنی برنامه تو تا همین 20 روزه، بقیهش هر کسی خواست تو اردبیله، یا موقعی که تو میای توی هامبورگ، میگم هامبورگ میای توی آره. بچه هایی که توی این رابطه سوالی دارن مطرح بزن، ما این خانم سیما رو باز کنیم چون فکر میکنم که میشناسیمش. سیما بفرما. روزی هم روزی گوش میده، دستشو بلند نکرد. بفهم سایم سیما شما صحبت تو این رابطه دارید، بفهم خب حالا من از عادل یه سوال میکنم. خب سوال اگر خواستش میتونه بیاد. عادل دستاورد ارتباط سحر با تو و اومدنش پیش تو شخصا برای تو چی بوده؟ دستاوردی داشته؟ برای من فرمان دستاورد خواسته، ولی دستاوردی داشت به من قدرت داد که حالا بیان کنم که من همتونی حرفامو بزنم و خب این قدرت همدارن رو مجبور شدم که چون حالا اون صحبت هایی که کرده بود با من باعث شد من این قدرت پیدا کنم تا حرمو بزنم. حالا شاید از این حالا خب پس این یعنی این نقطه مثبت شد برای تو، باعث شد که در واقع سحر حرفا اون برخورد قاطعانه یا مسائلی که داشته یا حتی تمام احساساش اینا رو که بگه اون باعث این جریان بشه که تو دیگه چی؟ و خب دستاورد دیگه شه خود سحر بوده از طرف من که تونست حدودی به درصد نزمه هر حالا برای سحر رو من خب برای رفتار زیادی دیدم که اشتماع فعلا سحر نتونست سحر با این موضوع کنار بیاد. هنوز نتونسته با این مسئله بیماری تو هنوز کنار بیاد. خب این مسئله که خب خیلی خب دوبارش میتونه درش توضیح به این نظرش و مطمئن هستم که آره. من یه سوال دارم از تو، یه سوال شخصی که دیگه ما البته همه چیز خیلی ها میتونه شخصی باشه. تو تا حالا سکس داشتی با کسی؟ نه نداشتی. دوست داری سکس داشته باشی؟ اصلا دوست داشتی؟ چه هر آدمی هر انسان نه حالا انسان ها رو بلکن، من میخوام اینم حس جنسی داشتی؟ آره. آها داشتی. بعد عنوانش کردی؟ نه.
که میتونی بگی چه کسی بوده؟ چه که حالا بودیم که دوست بودیم، ولی اینکه بخوام به چی میگم واقعی مثلا کنم. خوشت اومده بود، خوشت اومده بود ولی جرأت نکردی بگی. آره جرأت نکرد. حالا اگه الان خوشت بیاد میگی؟ خوشم بیاد بس نمیدونم، فعلا نمیدونم، پیش نیومده. تلاش میکنی بگی؟ نهایت جواب رد میشنوی دیگه. مثلا اگر از نوشین اومد ازش خوشت اومد بهش میگی؟ خوشم نمیاد. نه از نوشین خوشت نمیاد. آره؟ آره. آها از نوشین خوشت نمیاد. به سحر چی؟ به سحر حسی پیدا کردی؟ نه نه اصلا نه، سحر و نوشین اصلا. کسی بوده تا حالا توی این جمعایی که بوده بهش حسی پیدا کنی؟ توی این جمع نه، ولی خب بودن بگذارن جمع حسی داشتن بهشون، ولی هیچ وقت هم اصلا نگرد. کی بود از این کسانی که ما میشناخت دوست داری؟ نه از کسانی که تو بودن این روابط بودیم هیچ کس یا کیمیا بهش هیچ حسی پیدا نکرد؟ نه نه نه. خیلی خیلی باش، پس از این روابط نبوده. مهناز باز میکنی؟ مهناز بیا بگو. از زیبا من و نوشینم الان روی چیز هستیم، نوشین به تلفن من زنگ زده و میتونم صداش رو پخش کنم. نوشین صحبت کن، بیا بالا سحر لطفا بیا بالا. من میرم پایین. آره من میام پایین تو بیا. آره خیام باشم. آره بمون. خب نوشین من فکر کنم سوال از نوشین داشتین، الان خودش رو خطه. اول نوشین حرفاشو بزنه. اول نوشین حرفاشو بزن. الان صداتو میشنون بگو. ببین سهر، این که الان من خیلی شده قطعه میشه، این سوالی که زیبا از آدل پرسید که از نوشین خوشت میاد یا نه، یا از سهر که هر دو رو جواب رد داد، من فکر میکنم که من خیلی میخوام دو امشب صحبت کنم، هرچی که حالا ملاحظه کردم واسه همه چی بسته دیگه. خب خودش عادل میدونه که نوشین یا سهر تو قصن امسان رو تانتفی با برقرار کنن. این از موضع ترحم یا هیچ چیز دیگه این نیست، از موضع اختلافیه که بین زندگی های ما و حالا هر چیز سلامتیمون هم نمیدونم همه اینا امکان داره که چیز باشه، پس مجبوره بگه که نه. بعد من از این طرف یه احساس کنم که نه سهر تو مرد بک کن یه لحظه یه لحظه سهر اینو بک بکن بگیر روی گوشی. نه تلفن تو دوربین بک کن روی گوشی باشه، اسم نوشین بیفته. باش اینجوری؟ آره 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 همون اون باشه کافیه. خب حالا ادامه بده. حالا در مورد این سوالی که زیبا ازش پرسید، من شاید خیلی عادل اوکی و من خودم رو میگم و منم خیلی داغون اصلا که آدم نمیپسنده. خب این اوکی تموم شده. نه خب خیلی نداشت که میگه من حسی ندارم، میگه من حسی ندارم. هر کسی میتونه اصلا یه آدمی اصلا بدترین شکل داشته باشه، اصلا یه گدای خیابون باشه، یا نمیدونم فرض کن بدترین حالت رو داشته باشه، ولی از قشنگترین دختر حسی بهش پیدا نکنه. خب این محکوم نیستش که، این مسئله این نیستش. چه این دادی به؟ کاملا درسته، منم اصلا از این نگفتم که هر کسی میتونه و اختیار اینو داره که از یکی خوشش بیاد یا خوشش نیاد، و همیشه هم اینجور وقتا یاد اون مثالی که تو زندگی خودت میزدی، میگفتی با یه آقایی در ارتباط بودی که خیلی آره از نظر حالا لول و همه چیز آره با دیده بودن، اونا همیشه یاد اون میافتم و اینکه خب این حق باشه. اما من اون چیزی که خودم حس میکنم، بازم میگم ممکنه خیلی هم غلط باشه، احساس میکنم که عادل همون جوری که خودش گفت من از موضع قدرتم
ببین قدرت داره تا قدرت یه سری قدرت ها خب قدرت هم دیگه بعضی از آدم ها قدرت دارن ولی بعضی از آدم ها میتونن یه قدرتی حالا نمیخوام اسم کازه بروش بذارم ولی میتونن یه سری قدرت برای خودشون بسازن خودم هم که تونسته این قدرت رو برای من برای خودش بسازه و اصلا با قاطعیت وزده بود من ریخت من حتی روز اولم گفتم من میخوام با عادل قرار بذارم مثلا شاید عادل بگه من اصلا ریخت و نوشین حالا نوشین بذار اینجا یه خلاصه یه چیز بپرسم تو به عادل حسی پیدا کردی حس عاطفی عشقی جنسی من فقط میرم که ببین من کسی زیبا من کسی که نمیتونم ببخشید اینجوری دارم میگم حالا آدرم امیدوارم که انقدر قوی هستش که ناراحت نمیشه بگو حرفتو بزن یه نفر حساسیت دارم قطعا نمیتونم رابطه نه چرا ممکنه آدم از دور به زخماش اینا ولی خودش خوشش بیاد خوب نداری در بلش کنی در هر حال تو در هر حال تو بهش حس نه جنسی نه عاطفی نه عشقی داری خب هر دوتاتون پس یر به یر شده سحر تو چی؟ بذار سحرم بگه سحر یه لحظه تو چی؟ من فعلا هنوز نه فعلا هنوز نه ولی شاید یه وقتی خوشم اومد شاید در آینده خوشت بیاد شاید باشه آره منم شاید در آینده خوشم بیاد اون ما رو نپس ببین زیبا منم شاید در آینده خوشم بیاد ولی اون خوش اومدن اسمت احساس عاطفی نیست ممکن ببین تحقیل نکنیم نوشین بکن نوشین این بحث ها اضافه هست نوشین بحث های اضافه رو بکن تحلیل ما نمی خواهیم بکنیم ببین میگه حالا اینو بکن خب آره بکن این به هر حال تو این حس رو نداری در آینده هم به وجود اومد میگید تمام این که بیاد چی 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 بشه اسم بذاریم و اینا نه جامعه شناس هستیم نه نمیدونم انسان شناس فلان نه فلان بهمان خب این از این مورد بعدی که میخواستی بگی بگو مورد بعدی آره چیزی دوباره میخوای بگی چیزی میزد ایشون نوشین زنگ زده نوشین زنگ زده یا تو زنگ زده بله نوشین زنگ زده خب عادل گفته که نوشین گفته من پول دارم فلان اینا خودت رو به شخص همیشه والا نمیدونم الان نظره ده ولی از قدیم به من میگفتی که یکی از پایانهای مستقل نوشین اینه که نگاه از بالا به پایین نداره تکراریه سوال مشخص عادل کرد سه تا سوال یا میگه جواب میدم جواب مشخص سوال اولش اینه چرا میخوای بری خونه عادل دوم چرا خونت دعوت نمی کنی سوم درآمدت از کجاست اینا رو در دو جمله بدون تحلیل و آنالیز جواب بده یکی بهت میگم اولش اینه که چرا میخوام برم خونه عادل به خاطر توضیح دادم که من نسبت به این قضیه از بچگی خیلی مشکل داشتم و الان فرصت مناسبی دیدم که بخوام با ترسا و فوبیاهای خودم نسبت به این قضیه رو بشم خودم رو هل بدم برم یه دوست سوال دوم این سوال اول مرسی سوال دوم چرا به خونت دعوت دش نمی کنی؟ ببین زیبا خونی که خونم دعوت نمی کنم حالا من یه جورایی شبیهش می کنم به خانواده سحر یا خود سحر از خود سحر که نه خانواده سحر ممکن خونه مشخص از خودت صحبت کن در دو جمله تک تک اعضا با کل این گروه مشکل دارن هر وقت که من مستقل شدم زیبا اینو دارم الان اینجا توی مدیکت میگم و ثبتم میشه من هر وقت که توی سم مستقل به سمان خونه از خودم داشته باشم حسن همه رو پذیر هستم پس سال دوم هم اینجوری جواب شد که میشه جریان سفر خب بلکن بلکن ببین در دو جمله خواستی بلکن خب خیلی نوشتیم خیلی مختصر مخواهیم صحبت کنیم
سوال دومت در دو جمله شد که خانواده تو هم با این گروه و هم با افرادی که مربوط به این گروه هستن به خصوص زیبا ناوک مسئله داره و تا حالا چون تا اونا زندگی میکنی نمیتونی. این هم سوال جواب سوال دوم. درسته؟ درسته. خب سوال سوم، در منبع درآمد چه از کجاست؟ من یه رشته تحصیلی داشتم، یه منبع درآمد داشتم و یه خانواده داشتم. بذارین یه ذره کلی تر توضیح بدم که این خیلی چون سوال هم است. من توی دانشگاه تهران شمال که اون موقع توی زمان ما توی شاهراه قدس بعد خیابان دربند بود، من اونجا میکروبیولوژی خوندم. بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم دو ماه توی آزمایشگاهی سمت امیرآباد کار کردم. بعد از اون رفتم شرکت خصوصی خودم رو زدم، اولش با شراکت دختر خالم ولی بعدا از هم جدا شدیم. 8 سال شرکت خودم رو داشتم. اینا من از روز اول گفتم، هنوزم دارم میگم، 8 سال شرکت خاص خودم رو داشتم که کاملا غیر مرتبط با رشته تحصیلیم بود. بعد که دیگه خود به مسائل کرونا و یه ذره با دختر خاله مامانم به مشکل خوردیم از نظر همین، خب اون تعطیل شد، شرکت تعطیل شد. آیا از شرکت درآمدی داره بهت میرسه یا نه؟ این از نظر درآمد خودم، این از نظر درآمد خودم که من 8 سال با اون 2 سال زیر 10 سال کار کردم. بعد من خودم یه شرکت معتبر کنه، یه چند ماهی هم تو شرکت پدرم بودم، پدر من کامپلیسانس مالی هستش و کارشم از درمان مالی. الان پدرت بهت حقوق میده؟ حقوق میده نوشین، پدرت بهت حقوق میده که شرکتت کار میکنه؟ دیگه که نوش میگه دقیقه سب کن، میگه الان پدرت بهت حقوق میده. ببین صدا یه دقیقه باز صدا رو نوشین یه ذره آروم باش، میگه الان سوال رو جواب بده، میگه الان پدرت بهت حقوق میده؟ الان 3 سالی که من، ببین 3 سالی که من توی خونه هستم، 3-4 سالی که بعد کرونا، حالا نمیدونم دقیقا زمان کرونا کی بود، هم یه پسندازی خودم دارم از بانک میگیرم و بله هم پدرم بهم میده. آها پدرت بهت کمک میکنه، حقوق نمیده؟ من که اصلا دوست ندارم این کلمه رو به زبونم بیارم. شما ها منظورم شما ها نیست، با منظورم بچه هایی هستی همشه رو به دیگر. خب وقتی که پدر من یه وضع مالی خوبی داره، خب نه ببین نیستیم وارد چیز نشو، حدود ما بتونم یا مهاجرت میخوام بکنم که این مهاجرت مسئله گرفتن که بهشون ثابت میشه. باشه نوشین، صدا رو میشنوی؟ آره میگه کافیه توضیحات. ما در دو جمله میخواییم، یک پدرت کمک میکنه، خب من بهت میگم باشه نوشین، یا به پدرت بهت کمک میکنه، یکی هم پس اندازی که خودت داشتی. حدودا چقدر در ماه در آمدت؟ میگه درآمدت چقدره؟ همین پس اندازه در حدود چقدره چیزی که بابات میده؟ ما با توجه به درآمد خودم و چیزی که پدرم میده چقدر؟ آره من شاید حدود 15-16 میلیون. 15-16 میلیون. مرسی، ممنون. 3 تا جواب عادل جواب داده شد. خب مرسی. نوشی میتونه بره فعلا. نوشین میخوای بگی دیگه؟ تو به هر حال 2 ساعتم برای تو هست، شرایط عادلم مشخص شد، جوابش سوالاشم داده شد و عادلم میتونه تصمیم بگیره در رابطه با اینکه. عادل یه سوال دارم، آیا هنوز روی اون 2 ساعتی که میخوای ازش پول نگیری هنوز هستش هستی یا نه عادل؟ بله بله. آره میگم آیا رو اون نظرت هستی که 2 ساعت که بیاد پیش تو هزینه ای نپردازه؟ تصمیم هم دیشب گرفت 2 ساعت من هزینه از نوشین نمیگیری. مرسی، اونم مسئله مشخص شد، ممنون. تو حالا به هر حال عادل میتونی بیاد با سهر تو بیا تو لایچم. خب آره بیا تو لایچم. خب
من توی اون تیکه که عادل داشت در مورد من صحبت میکرد، چون درگیر کانک شدن با نوشین بودم، خیلی چیزا رو نفهمیدم. فقط یه مسئله به گوشم خورد که داشت میگفتش که من فکر کنم که سحر با این موضوعش هنوز کنار نیومده یا نمیدونم این حرفا. ببین، من نمیتونم الانی که اینجا نشستم پیش شما ادعا بکنم که در حالی که دارم مثلا غذا میخورم، اگر که یه زخم مثلا باز از عادل ببینم، نه چیز، بتونم با همون اشتها ادامه بدم. ولی مسئله ای که من دارم اینه که خب من اولش که عادل رو دیده بودم به صورت خیلی زیاد من با این موضوع مشکل داشتم، حتی به طوری که ارتباط عادی و انسانی با عادل دچار مشکل شده بود. من نمیتونستم کنارش غذا بخورم، نمیتونستم باهاش خیلی صحبت بکنم و این مسئله خب یه فاصله چیزی رو ایجاد کرده بود. الانی که من اینجا نشستم اون فاصله رو دیگه با عادل ندارم و من میتونم دوباره ببینمش و چی باشم و خب خیلی راضیم. یعنی میتونم بگم که شاید میتونم بگم که 100%، یعنی زیاده ها، ولی اینقدر از خودم راضی شدم توی این زندگی درمانی که فکرش نمی کردم. خب حالا یه سوال دارم از تو سحر. اگر عادل بخواد که تو بری پیشش برای یک ساعت، حاضری 200,000 تومان بدی؟ حاضر نیستم. و بهتون یه چیز بگم چرا. به خاطر اینی که وقتی که عادل این چیزو کرد، من بهش گفتم که عادل زخمای تو حال منو بد کرده توی ساری، خیلی جالب بود، من اینو اول بار این سری ازش شنیدم، گفت که من انقدر شوکه شدم و ناراحت شدم از اینی که تو اینو گفتی، حتی وحید که اون طرف کنار عادل بوده متوجه شده که عادل حالش دگرگون شده، یعنی چیز تو... داره. بذار خلاصه بکنم. تو میخوای بگی که تو هم نقش تراپی برای اون داشتی به خاطر این که چه این مسئله رو قبلا گفتی که اون، ولی خب اون نخواسته که الان، این شاید این مسئله براش ایجاد شده، ولی اون شاید الان نخواد این مسئله رو اصلا براش حل بشه. مثل فریبا طباطبایی که برگشته گفته من نمیخوام اصلا زندگی درمانی با وحید داشته باشم چون نیازی نمیبینم. خب منم برگشتم گفتم منم اون سوالایی که تو کردی رو و جواب براش مو بهت گفتم، اگر میخوای جواب بگیری برو. حالا این سوالت رو به طور مشخص بدون توضیحات، اگر توضیحی دارید در دو جمله بگو کوتاه، که گفتی جواب نمیدم، این پول رو نمیدم بهش، نمیرم و در مختصر در یه پاراگراف دیگه بگو که چرا. خب یه بخشش این بود که شما گفتین و یه بخش دیگرش این بود که خب من دیگه الان اون چیز بزرگی که در رابطه با عادل داشتم و دیگه ندارم. مثل دیدن یه آدم معمولیه. بله. مثل آدم معمولیه. بله. ولی من توصیه میکنم. مگر اینی که عادل چیزی رو بگه، مسئله رو بگه بکنه که یه دفعه من ببینم مثلا چقدر این موضوعی که عادل میگه ارزشش رو داره، هم از نظر مسافتی که تو اونجا من باید برم یه هزینه از یه چیزه و هم هزینه که باید بپردازم. حالا یه سوال دیگه ازت میکنم، اگر عادل پیش تو برهنه بشه در حدی که یه شورت همون حالتی که گفت میشه، میپذیری ببینیش؟ آها، یعنی فقط شد. آره، شد تنش بود، میپذیرم. خب تو اون موقعی که باش بودی تا چه اندازه از بدنش رو دیدی؟ خب چیز بود، رکابی تنش بود، این زخمای این قدمت ها رو دیدم و توی شمالم که بودیم، شورت از این شروالک در واقع پاش بود و زخمای پاش هم دیدی. بله، زخمای پاشو توی شمالم دیدم، ولی اونقدری زیاد آزاردهنده نبود که دستاش بود. مثلا اگر جای تو بودم، اگر از من بپرسی با توجه به شناختی که از تو دارم، من فکر میکنم اگر میخوای مسئله
برای الان این ادعایی که میکنی که من برای من یه آدم عادیه، من شخصا نمیپذیرم، تو نمیپذیرم، تو درونم میتونیم تو هم بگی نپذیر، خب، ولی با توجه به شناختی که دارم فکر نمی کنم این دو روز و این چه کافی بوده. و من توصیه‌ام اینه که تو حتی با پرداخت هزینه، با برنامه ریزی خودت، به خاطر اینکه این مسئله رو با جهت‌دهی بیشتری ببینی که برات کامل عادی بشه. من اگر تو از من میخواستی این پیشنهاد رو میکردم، میگفتم هزینه بده برو، چون نظرم اینه که هنوز اونجور که کامل واقعا عادی شده باشه، با شناختی که از تو دارم، نمیشه در دو روز، در دو سه جلسه. این نظر منه، ولی اگر تو میگی نه من نیازی ندارم، این تو هسته که تصمیم گیرد. من این برداشت خودم رو به عنوان یه ناظر گفتم. خب صحبت دیگه داریم؟ آره یه سوال ازت دارم، چی باعث شد که مثلا این برداشت رو بکنی؟ یعنی چه خب چیزی؟ چون من از تو در رابطه با مسئله شاش دارم، خب الان این مسئله عادل در رابطه با شاش اصلا خیلی سخت داره، شاید الان مثلا شاشو خیلی، ولی چقدر طول کشید که تو مثلا فرض کن که حتی یه شاشو دست بزنی یا مثلا یه کار بریزی ری ریختی رو سرت؟ بله بارها اینو بهت گفتم. آره گفتی، خیلی خوب. الان مثلا شاید برای تو عادی تر شده باشه، ولی طول کشید. یادمه که من اولین بار بهت گفتم که حتی تو فکر کنی ابتدا طول کشید، ولی بعد در ابتدا اصلا گفتن این مسئله طرف شما مثل یه شوک بود، ولی بعد از اینی که من اون کار کردم الان دیگه برام چندش آور نیست. خب این برای اینه که مسئله در یه زمان چندین بار تکرار شد و این من با شناختی که از تو دارم در رابطه با خیلی از مسائلی که سریع از نظر احساسی، البته این زندگی درمانی ها خیلی خیلی کمک کرده به تو، و من تو رو یه سوال میکنم ازت، لمسش کردی عادلو؟ زخماش رو لمس نکردم، ولی اینجوری بغل کردن کردم. میتونی زخماش رو لمس کنی؟ آره دستش رو میتونم اینجوری کنم. خب من حالا توصیه هم اینه دیگه، حالا معلوم میتونی، من فکر میکنم که حتی تا حد این که مثلا میگه یک ساعت اینجوری، مثلا میتونه برای یه زندگی درمانی یه شبانه روز مثلا 500,000 تومان تعیین کنه. من توصیه هم اینه که این کار انجام بدی و بری، من خودم هم بهت اینو هدیه میدم پولشو، و بری انجام بدی با برنامه ریزی من اگه خواسته، چون عادل پول میگیره. من توی این رابطه برنامه خودمونو پیش میبرم، نه اینکه همینطوری بری فلان کنی بهمون جز کنی. عادل هم البته میتونه در رابطه با مثلا مسائلی که برای زندگی درمانی ها این پلان بریزه دیگه. من خودم به عادل بیا بالا یه چیزی بگم توی این رابطه، بیاد بالا، به خاطر اینکه من فکر میکنم این کار میتونه یه نقطه جالبی، شروع جالبی برای خود عادل باشه. من وقتی که خواستم این بیزنس پلان خودم رو بذارم، البته فکر میکنم عادل نمیتونه بیاد، یا حالا نمیدونم چیه، تصویر بزنی بیای خوبه ببینم. برای این بیزنس پلان خودم خیلی طول کشید تا طرحش ها، من یادمه که من باید این طرح رو ارائه میدادم و توی جاب سنتر، جایی که مرکز اداره کار هست، اینو به عنوان یک کار ایده خودم بود، کلمه زندگی درمانی، کلمه این که من تجارب خودم رو به عنوان مشاوره انتقال بدم. اصلا سر این با چندین نفر اصلا میگفتن که ما یه پروگنوز یا پیشبینی که ما داریم برای این مسئله، اصلا شما درآمدی پیدا نمی کنید، نمیتونید با این مسئله از دولت هم مستقل بشید، که البته خیلیش هم راست میگفتن. ولی خب من مصرانه روی مسئله بودم که این مسئله هر دفعه
قوی تر میشه، چون یه چیز جدیدیه. به هر حال میخواستم اینو بهت بگم که بیزنس پلان تو این رابطه ریختن خودش یه مدت چیز میخواد. یه اولا منم هی کلمه یه چیز میگم، یک قدرت میخواد، یک فکر میخواد، یک ایده میخواد، و یک شاید بعد از این لایف چت یه سری کسایی بیان برای تو طرح هم بدن و طرحاشون رو بپذیر، استقبال کن تا به هر حال ببینیم به کجا میتونیم بریم جلو که یه بیزینس پلن هندون فود داشته باشه. میدونی؟ مثلا یه چیز خامه دیگه، مثل که یه چیز خامی که من طول کشید. خود من برای همین بیزنسی که مثلا طرحی که داشتم با ایده خام خودم رفتم جلو. حالا در نظر داشته باش که میتونی از یه سری کسایی که توی این زمینه برنامه ریز هستن کمک بگیری و ایده های بچه ها رو استقبال کن ازش. به هر حال من برای شروع و این مثلا خودم یه طرحی هم دارم که اگر نوشین و سحر با هم برن، خب این مسئله میتونه، چون کمپکته، مثلا اگر خواستن یه روز پیش تو باشن مثلا یه به جای 500 هزار تومن 700 هزار تومن بگیری، چون دو نفر با هم هستن. اینجوری من حاضرم برای سحر و نوشین هدیه کنم این مسئله، یه زندگی درمانی دوباره اگر خواستید. حالا به هر حال هدیه از طرف من میشه، 700 هزار تومان من به شما. مرسی. باشه، من پیشنهادات عادل رو میشنوم، بعدا میتونه توی پی وی من بیاد، من بررسیشون میکنم که ببینم این مسئله به چه صورت میشه و فلان و اینا. اگر چیز بود خیلی هم خوب میشه. منم اگر برای این مسئله این باشه، الکی که پول نمیدیم که، باید من ده یه سری کارهایی که انجام پرهایی میذارم، مسائلی میذارم که پدرت در بیاد بگی من 2 میلیون بهت میدم نرم. خب بچه ها بریم دیگه، الان بستنی من تو راهه. به نظر من خیلی صحبت خوبی بود، با قدرت اومدی جلو، مسائل مطرح کردی و نقاط ضعف و یه سری مسائل منفعت جویی های خودت هم داری، یه سری مسائلی هم پیش میاد، ولی در جریان کار هست که تمام این مسائل. ببین ما خودمون، من خودم خیلی پدر سوختم، اینم بهت بگم، من خودم خیلی وقتا یک چیزایی از من میاد بیرون که بعد میگم وای این من بودم. یادت یه بار سر همین 10 یورویی که فوزیه میخواست بده، اصلا سحر اینقدر ناراحت رو گفتم من اصلا نفهمیدم چه جوری این پدر سوختگی و این منفعت. حالا سر چی؟ سر 10 یورویی که به سحر نرسه به من برسه. خودم بعد میگفتم این چی بود، این ولی وجود داره تو ماها. و این مسئله فقط در جریان عمل، در واقعیت عمل، توی حرکت هستش که خودشو نشون میده. کسی که راه نره به زمین نمیخوره. برای همین من فکر میکنم که آفرین به تو و شاید آینده خیلی خوبی رو ما با هم در رابطه با خیلی برنامه داشته باشیم، چون بسیار تیز هستی و رو هوا میگیری دیگه. حتی ایموجی گذاشته بودی، ایموجی مثلا چیز، گفتی منم درمانگر شدم دیگه، مسخره کرده بودی خود. یه دفعه من گفتم راست میگه، در واقع میتونه درمانگر بشه بدون اون ایموجی چیز، یعنی از مون در واقع من خودم به شما داشتم. ببین حالا این موضوع هم شد، شما قبلا حالا نظرت که داشتین تا برکت که شرط خاص داشتن و خیلی مثلا آزازه مرگ داشتیم که فیلمت نه هست، که من باید شدم که همین طرفه که تون میتابی شده خیلی تغییر کنم قطعا. خب بس نه دیگه، چرا که نه، چرا که نه، ما در مقابل کاری که انجام میدیم درخواستی رو نکنیم، و چه بهتر از این که درخواستا در این جامعه مدنی و سرمایه داری بهله اول پوله، و شکل پول شاید ظاهر غلط باشه ولی تسریع کننده خیلی مسائله. شاید الان هدنس نوشی میخواست بیاد برای تو بالای 500 هزار تومان هدیه میابرد، خب ولی وقتی بهش بگی 50 هزار تومان بده میگه برای چی؟
متوجهی؟ این مسئله این ولی این که ما همون هدایا و همون مسائل مادی، من الان مثلا به احمد الان بگم میگفتم اینا رو بیار، همه اینا رو می آورد، نمیدونم شاید بالای 100 یورو هم میرفت و مواد غذایی می آورد، اما اگه میگفتم خب همین 50 یورو رو بده اینترنت آنلاین فلان انجام بده، نه نه انجام نمیدم، حالا بگم نصفش رو بده انجام بده، میدونی اینا برمیگرده به اون حالات های خودمونم و جالبه که اینا رو ما بهش شکل بدیم و خیلی خوبه به نظر من، خیلی لایت شد خوبی شد. صحبت هایی که زیبا میکنه خیلی خوب و جالبه و فکر میکنم تو هم باش موافق هستی. آیا حاضری که یه لایو از صفحه خودت بذاری، زیبار بیاری و اونو سیوش هم بکنی؟ و حالا چه بهتر میشه، حالا چه قبل از اینی که ماها بیایم، چه زمانی که ما بیایم؟ من گفتم من لایو مشکلی ندارم و سیو نمی کنم لایو من. سیو نمی کنم من هیچ لایو نمی کنم. حالا علت سیو نکردن چیه؟ دوست ندارم. من خودم خیلی لایوهای تلویزیونی دوست ندارم. حتی لایوهای شما شد. حالا در یه مورد باشه مثلا به تونتون بدن که تو نزده مثلا خیلی ریزش رو بینم. خب باشه. این یه چیز خیلی چیز مهمیه، به خاطر اینی که کاری که زیبا داره میکنه با تو، فکر نمی کنم از همون ابی که خرج یک هفته مسافرت تو رو داد، از همون مستندسازی که بالای 70-80 میلیون هزینه کرده و داره داستان کوتاه زندگی تو رو میسازه و تمام این کسای دیگه‌ای که توی زندگی تو میان و میرن و تعدادشون هم کم نیست، من فکر نمی کنم هیچ کدومشون تو رو به این قدرت رسونده بودن که الان همه ما داریم کیف میکنیم و اینجوری در جلوی ما هستی. هر زمانی که تو این لایو رو گذاشتی، من با جان و دل بعدش میپذیرم که این هزینه داده بشه و بیام زندگی درمانی با تو و لایو توی صفحه سیف بشه و همه تگ و منشن بشیم و الاخر. خوبه، آفرین. منم یه سوال دیگه بکنم، حالا آفرین به هوشیاری و خوب ذکاوت سحر، باریکلا، خوشم اومد. اینجوریه که ما تیم ورکینگ هستیم. اگر ابی که برای تو یه هزینه این چنینی داد میخواست با تو لایف بذاره، سیبش میکردی؟ من با ابی هم نداشتم، ولی ویدیوش تو صفحت هست. نه این سال لایو بگو، اگر میگفت من میخوام با تو لایو بذارم سیوش میکردی؟ نه من سیو نمیکنم. مثل آیه قرآنه دیگه، اگر کسانی که زندگی درمانی میان پیش تو، آیا ازشون به عنوان مثلا یه فیلمی یا چیزی مثلا میگیری؟ مثل سحر که مثلا بیاد یا یه کسی بسن نشون بده یا این مسائل رو؟ آره دیگه، من اگه هم پولا رو بدم سر خیلی مسائل پیش خواهد اومد. آره من فیلم آره اشکال نداره. ما حالا ما شاید تو این رابطه این پیشنهاد سهرم فکر کن، ما هم تو این رابطه چیه احتمالا سهر فوزی هم زنگ داده که به اونجا بزنم، منم جوابشو نشنیدم، بذاریم ببینیم ساعت 10 ماست، داره میگه که یه دقیقه ببینم که الان خوبه اگر اینجا باشه و چه وای نه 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 خوبه زنگ هست نه نه زنگ باشه. خب به نظر من این وایس ببندیم و پشت همین سیو نکردن لایف ها به نظر من تو یک فقط من سیو نمی کنم، قصدایی داری، مسائلی داری، ناروشنی هایی داری، اون پدرسوختگی ها و موزیگری ها و مارمولک بازی هایی داری که میخوای اونا مشخص نشه. این هم نظر بگیم دیگه، هر کس نظر خودشو داره. باش بریم جلو تا بعد لایو رو میبندیم بچه ها. باش. آدم هر چی داری بگو. نه؟ تمام؟
گفتگی خوبه بود. نداره. خدا نداره. مرسی، ممنون. من آرزوی بیزینس پردرآمد و بسیار موفقی رو برای تو داریم. بای بای.